रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन व खातमन नबिय्यीन अबुल कासिम मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्लि अला व अला आलिहि लानतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी मुहकमि किताबिहिल मजीद व फ़ुरक़ानिहिल हमीद व क़ौलुहुल हक़ अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम व क़ाल रब्बुका लिल मलाइकति जाइलुन फिल अर्ज़ि खलीफ़ा। एक सलावत बुलंद खत्म करें। मौज़ूई के शमा खबर दरें दरबारी गुनाह दरबारी गुनाह शनासी वो स्टेप बाय स्टेप मतालिक बयान उनका मसले गुनाह शनासी बदूरी गुनाह बेईमा वो इरादे मुहकम ये डिसीजन या फैसले बसियार मजबूत दاشته باشی تا از گناه خود را دور کنی. ما از اول استیپ میخواستم همیشه که چند شاید خدمت شما بودم اول عظمت انسان رو بیان کنم. انسان بسیار کریمه، انسان دارای عظمت است، انسان بسیار بزرگ است. یا انسان قیمتی شیء در نزد اسلام است. ما در نزد مکاتب دیگر کار نداریم که مادیت را یا متریزم را یا مادی گرایی را دنیا را اونها انسان را از اون نگاه کنیم. نه، ما انسان را از نگاه قرآن کنیم. قرآن در یکی از آیات ما میگوید قال ربک زمانی را و ایز میشه یا چه باشه من قرآن که و ایز مایم یا ایزا معنی زمان را میگه. زمانی را یاد کی مثلا و اذ قال خداوند متعال گفت ربک رب شما للملائکه برای فرشتگان توجه می طرف از من ایلا للملائکه انی ما قرار میدم جاعل فی الارض خلیفه. وقتی ما معنای زیر گفتم شما یک صلوات بزرگ بگیرید الله صبر اللهم بیرون ما در روی زمین انسان را یعنی ما در روی زمین میخواهیم که یک خلیفه کسته مقرر کنیم. یک صلوات بخوانیم اللهم صل علی محمد. خلیفه که وقتی مدبوری یک زمان بودیم نایی که بودیم و کل مقدم خلیفه بود. این که خداوند متعال را میگوید قال ربک للملائکة انی جاعل فی الارض خلیفه. نه خلیفه که بار بار آن کرده. خلیفه یعنی نائب، خلیفه یعنی از خود یک جانشین. عزیزانی من همین آیت کافیه که انسان از گناه دور باشه که و اذ قال ربک للملائکة دیری ملائکه در میگن ما در روی زمین خلیفه مقرر کنیم. بادشاهون کا بادشاہ خداوند متعال در اون مایا خلیفه مقرر نه، نائب مقرر نه. مثلا پرائم منسٹر ऑस्ट्रेलिया के से बाया गोर गुमा रईस को ये गो थर्ड कंट्री बड़े दौरा रईस था बड़े गुजाई हाँ गुमा फ्लाट अफर किसका दन नाइब मजानशी में नहीं है वादम किसका शायद अगर मोशूर करने चाहिए होना चाहिए यानी माँ नाइब है प्राइम मिनिस्टर यानी तमाम इख्तियारात रहा कि प्राइम मिनिस्टर दशता आए दिस किया दिस इज माय तुम्हारा तमाम वीजा के साथ फॉर्म किसका है वीजा इशू को जारी है बेजिंग वीजा वाला तमाम कैसा मुश्किल आज का मोहम्मद वाले बैठे मोहम्मद सल्लल्लाहु फॉर्म किसका $2 मिलियन किसका जिसके अबू तालिब वाला भी थी ताकि हाल की खरीदा पैसे नाम किसने किया इंशाल्लाह के साथ हुकूमत मोदी वो बड़ी ख्याली है। लिज़ा इंसान
بسیار بزرگه. خلیفت الله انسان مظهر پروردگار عالم است. یکی از جلوه های خدا در روی زمین موها است. یکی از آینه ها یک انسان دمنی آینه کو تو کنه یک داماد یک بیری منی آینه تو کنه ما پیش سال مثال زدم آینه تو کنه میکاپ کدا بیوتی پارلر رفته خوب خوبصورت کدا خوبصورت منی آینه تو کنه تو آینه چی بگه آینه بگه که تو خوبصورت نی ما خوبصورت هم میشه کدام کی خوبصورت است اصل بیری خوبصورت است اصل داماد خوبصورت است اصل انسان خوبصورت است آینه خوبصورت نیه آینه فقط نقش شما فوتو شما رو منیز کو منعکس کرده خدا مانده مو هیچ چیز که ما لیکن از اون طرف جلوه پروردگار عالم کی هستی عظمت پیدا حضور بشی احترام پیدا کنی و کرمنا بنی آدم جو بشی قرآن میگه و کرمنا بنی آدم ما شما کریم جو کدوم کریم کی میگه نه کریم یعنی کرامت یعنی دارایی که انسان بسیار بخشنده متواضع لیکن انسان کس شکار کنه خود از طریق گناه نابود از بین مطلق توجه که نزانی من همین ما میخوایم از طریق گناه شناسیه دیگه انسانی که گناه کرد انسانی که معصیت کرد هر گناه آیه معروف و مشهور ما تقریبا سالها سال دمونی منبر آیه گفتم اگر گناه کرد از او بزرگی که و کرمنا بنی آدم است این جاعل فی الارض خلیفه هستن the first step اینی آدم که معصیت انجام داد کل انعام بل هم ازل کل انعام یعنی مانند چارپایان مانند حیوان بل هم چی ازل از حیوان پستر میشن علامه طباطبایی رحمت الله علیه در صاحب تفسیر المیزانی گفته بسیار ظریف امیدم میگه خب یا خدا ما گفتیم کل انعام کل یعنی just like animals موگر گناه کرد خب چرا گفته که از انیمال هم پستر میشیم بس چیه دیگه حیوانات هم پستر مونتا امی چیستا بودن گفتی مانند انیمالز است که مانند حیوانات هست کافی چرا گفتی زبان چی روگ نشدی استاپ نشدی گفتی از حیوان هم پستره های علامه بزرگوار عجیب نکته میگه توجه کنید انسان از او خاطر از حیوان پستر میشه چون قوه عاقله داره چون عقل داره چون صاحب تفکر از این تفکر خو از این قدرت و استطاعت فکر خو از اون ابیلیتی خو کسته یوز نمونورم مورد گناه میکنه حیوان میره حیوان خو سالها سال هزارها سال چته شهد کی مکی اصل اون خانه رو جور کردیه سالها سال هزارها لاکها میلیون ها سال بگذره خانه تغییر نمونه انسان اول دغارها زندگی میکنه آیسته از غارها ماده کجا از بیلدینگان رسیده به انتها ترقی کرده کدام قوت امزی قوت عقل لذا خدا میگه چون که تو صاحب قدرت صاحب عقل هستی صاحب تفکر هستی صاحب فکر هستی و تو از این فکر خو صحیح استفاده نکردی آلی زیوانات هم پستر شد حیوان خو بیچاره منچی مفرم منچی کسته او مثلا غلازه چی رو منچیه همشی نیه شاید تصبح بسوچم بغیر مرچه مدکم در حریصه اذا ازن انسان خود بدبخت مونه مانند حیوان از حیوان پستر از کجا از کدام کانال یا چینل از گناه عزیزم شب‌های ماه مبارک رمضان این که شما گناه نکنید بعض روایاتی میگه
یک د یمن پال جنگ لري یمن د یک شهر شي یک غار کوه چای اونگا چای برهوت واقعا هم خطرناک هم لیکن वो एक वादी बरहूत तरह की दर आलमी गुजाए आलम बरज़ख है वादी बरहूत कदर इंसान खतरनाक कि यकी از عذابهای الهی یا یکی از مصیبت‌ها و مشکلاتی که موشمو روبروشنی اویه که این روز درباره پیر زق اونایی که عمرش زیاد است خدا که کس شوخی نداره کس شوخی نداره البته جوان را خوش کرده پیران هم کسی از ریش سفید چی کسی حیان نه لیکن بعضی ها نمی‌دانی که تا آخر را گناهکار دیگه مگر امیتر که بنده خدا که انتشام کوشش می‌کنه لین لگیده می‌کنه فراش ششته لین بسیار صفی طولانیه این پیرها چون ضعیفه دیگه گناهش البته معلوم نشد من فقط ابو عذاب شد میگه که مای نزدیک مای یک نفر مانید یک قصاب اون چی ششته ساتون میگه چی میگم که کچ مونه این پیر کیسا کمرش درد کمر درده پیش کی مای سر خود کیسا پیش کنم و او بنده خدا یک بسیار خطرناک شکل او که ساتون کیسا گردن شده کچ علاوه نشیر یار چی میشه سرش کیسا پرت کنم اون پرتاو نشیره بدن شده با پرتاو نشیره پیرا ضعیفه باز کیسا این نفر مدام درو مین کردم که بدن یک طرف سرش یک طرف این آدم بدن استاد کیسا دوباره شدار میشه یک جایی میشه بعضی مورد مصف نوبت دوباره تا نوبت صف طولانیه دیگه گوسفند که موقع وقتی که ذبح کردی روی دیگه گوسفند ذبح نکشیده مستحبه اینجی تو طرف دمسد میگردی که اینال درو گردن از منه نیز نه و این بنده این کنه بگه که دمی دوران ما بسیار وحشت کردم تا عالم 20 سال از کوما کسا تیر میشه چند سال؟ بوی تامیش میشه چند سال؟ 20 سال مگه امو واقعیات و گمها و یا امو عذابها را که ما دیدم تا حالی که سمنه وجود ما موجوده لحظه ای که ما داستان بگم و امو عذاب که ما چشیدم او که است گلون ماست یکی از عذابها خبری چیه؟ مگر مانی دمزی آتشفشار کیه منیزی داکومنتیا که لاوه تو کی مای بس مانی آو در اون بیده شکار میشه این تو بڑا کنه دیگه تو کیا سو جوش داره مگر مرا مانی زون کسه میتسه ما درو تاره یستو یک قطره یستو زقوم است زقوم یک آب بسیار تلخ ایده گلون منه یک قطرش و تا عالی که 20 سال میشه این داستانه که ما میگم همون جاگه بشکار میشه میسوز این انسان در این دنیا چی؟ در این دنیا بزرگاش اشته اونایی که مستفیده از باکولای خود از پدرهای خود که ما بارها گفتم امزینا باید پرسان کنیم که امی جوانی شما یاد بگیر مستفیده تو پرسان کنیم که جوانیش از مچی دور دیر شد ما چی بگم؟ دوردونگه جوانی هوا که جمکه کی تا یک هوا همی تربیت لگه انسان را هوا یک هوای نسیم صبح هوایش بسیار خوب همی تا که خورد دیگه را جوانی می درسته تو خیال منی جوان های عزیز که ما پیر نموشیم جوان همیشه خواهش داره خواهشات البته دنبال خواهش داره که دنبال خواهشات فضلای حلال نداره لیکن واقعا چقدر در کدام هزینه
خودم اکسپندیچر تو جوانی فورکسته د یک رای باید تیر کنی که آخر شی پیریه و هدف زندگی خوب که تو پیدا نمیکنی یا چون باشه اصلا من میشه بخوام که دعای افتتاح دیگه لیکن گناه ما میخواستم چگل خوری رو آماده نشده فقط این میخوایم بگیم کسانی که گناهونه یکی از گناهکارهایی که تا ابد در جهنم هستن یک شی کسی است که مال یتیم میخوره مال یتیم دو کسی که زنا من بازار خدا کسی که زنا و امید دیگه گناه ها ان شاء الله معمول یکی از گناه های علمیه چون که مهمه کسی که تا ابد را من جهنم ممنه او یکی گناهش را احاطه کرده باشه گرچه یک حصار یا یک دیوار درست کرده باشه این خود را دیوار پر نمیتونه معنیش است که کسی که یک روز گناه کرد این میشه دو روز گناه کرد سه روز گناه کرد چهار روز گناه کرد این میشه عادت در انگلیس میگه عادت را چیز هابیت میشه دیگه عادت میشه انسان گناه انجام میده اگه گناه انجام در عادت را ریپیت کرد این میشه ملکه نه کوینز ملکه یک طاقت ما باید تو میره که دیگه از او باید کاری خوب نمیتنی معنی دیگه در پاکستان دیدی تو اگر مو دوسته رو شما کی بوری شما ها گانا جور میشی شکم درد میشی پیچیش میشی اکثر درد میشی چیکار میشی چرا جسم شما در این عادت کرده جسم جراثیم حالا کسته اون عادت کرده ها ناجور نمیشن شاید اونا در هیچ وای ناجور شد چون صفاییه یا اون بچه دیده اونا رو بازیش بیچاره در زداری تب کسی سیو بخورن بدترین میله اشکار نمیشن مو شاید بمری دیگه او بدن یزو از عادت قدر بالاتر رفته ملکه جور شده گناه ما میترسته زنی من کسانی که اگر گناه را کت انجام داد دیگه شبهای قدر برش را نیست که بخشیده شونه یکی از افرادهایی که همیشه در قیامت مونه 8 گروه که در منی قیامت منی بهش جهنم همیشه مونه کسی است که گناهش را گرفته ملکه جور شده بالاخیر آقا شیعیان خوشخبری بگید شیعیان کسی گناهکار اگر باشه در دنیا مشکلات میدن ناجوریار میدن خیال نکن آقا که این مشکلات برش مایا اینا میتر خود نباختین شکست را قبول نکن در مقابل مشکلات تا گفتی که اللهم اجعل محیا محمد و آل محمد ما پیروکار اهل بیت استون مشکلات درت ماین یعنی امی افرادهایی که ما اینجا داشته کردیم این در گفت حقیقت منجیه دیگه شما گفتم خدا شاید خدا میخواهد بندگانی خوب خورد شبقه کنند شبقه دیگه کلام شبقه مونه نه کلام شبقه مونه دیگه نه آو بروشن آدمای خوب آدمای مومن باید شبقه شون از من خدا میخواهد تو دزمه برسی لذا این ریزه مشکلات رو باید زمینگیر نکنن ناله نکو سلسله موی دوست علامه طباطبایی میگه سلسله موی دوست حلقه دام بلاست هر کی در این حلقه نیست فارغ از این ماجراست سلسله موی دوست یعنی یک زنجیری که خدا تو وصل کنه خود خوره حلقه دام بلاست حلقه یعنی حلقه زده که تو بلاها هر کی در این حلقه نیست فارغ از این ماجراست یعنی چی؟ یعنی از خدا دوره انگریزا و میتره دیگه یک نفر بگه آقا من بول میدونم خالی بول رو پر میشه این خوشبختی نیه که خالی بول تو پر شونه یا کاروبار کی مونی هر کاروبار تو کسته پس خوشی تا می نسی بگی که آقا گاو ما 50,000 یک لکھ فایده کنیم ممکنه خدا درم تو پیسه میده که تو اصلا درش توجه نکو موها کی بری بلا پایا
خوبه آقا، چون ما در خوشی خدا را یاد نمونیم. کنفر دیگه اگر مستی مات، پیسه مات، دولت مات، خدا را یاد نمونیم. کم ناجوری مات خدایا، مثلا ناجور اما یوجی بخنی صلوات بخنی خدای ما کرا کس لیفت نداد قرآن نداد خدا هم گفت یا طرف یزمن. لذا شیعیان برایش مشکلات مایا، ناجوریان مایا، بدبختیان مایا، گناهش بخشیده میشن. نشد در قبر، در قبر اگر بازم گناهش بخشیده نشد، در عالم برزخ، در عالم برزخ هم اگر نشد، روز قیامت حساب کتاب سخت است. اگر او هم نشد، امام ششم رو چی میگن؟ مشیعه چیکار نی؟ بگیم شفاعت آخرش ما در بهشت. البته حساب نشده که بریم ما گناه، لیکن او مقامات را، او جاهایی را که اولیاء الله رسیده ما رسیده نمیدونیم. لذا کوشش کنید که به طرف خدا این روزها امید است. ما شما بکنیم نیم جان که خدا خلوت کنیم، که خدا خلوت کنیم، که خدا ناز نیاز کنیم و که خدا گپ بزنیم، سکون میلاو بشه. ما اونایی که مشکل داره یک فرموله بگم بس کردم. آقای رو گفت آقای دوستی عزیز ما برادر عزیز ما که من میشناسی، بعضی وقت نامش میشناسی دیگه. معنیش اینه که اون مورد داره. ما آقا داریم دیگه. آقای اسم کیه؟ امام زمان. نیت کی؟ وی آقا تو ارباب اسم است. ارباب دیگه. موشیسته غلام شی. نوکر شیست. مشکل داریم. حاجت تو قبول نمیشه در چند ساله. ارباب خانیس کی بود؟ نوکر اگر تو برکنی خو خانه غلام، خانه ارباب برو بازم. ارباب با توی ما نوکر بود. ما مندوب درگیر ای دواره خانه، او دواره، او رو کم، اونجا رفتم، او رو بگم، نسی. غلطی کردم که اول طرف استون آمدم، تو ارباب اسمانی. دیل میده کن، دیل بشکن، دیل برایش عاجزی باید. ما نوکر تویم. نوکری بودم که ناخلف، گناهکارم بودم، لیکن بازم طرف استون. عزیزانی من، برادرانی من، خدا را شهید، بزرگای من، آقای بهجتی دیگه بزرگان. اگر تو در این انداز ارباب را صدا بزنی، ارباب خورکوی کنی، مولای خورکوی کنی، خدا شهید است که ارباب به طرف نوکر توجه میدن. بشرط که مو خود نوکر خیال کنی، بشرط که اون ارباب خیال کنی، بشرط که اون آقا خیال کنی. هر حاجتی داریم، هر مشکلی داریم. امشب شبش شما در اتاق پر، در تنهایی پر، در برای گاڑی شیشته اما چی بگویی ارباب اسمت روی دیگه بس دیگه آقا بس حاجت مستو خاص کن. از دنیا شکستون تنها مندم توکین آقا قدرت چه توکین، طاقت چه توکین، از ته دیل ارباب این زمان رو توق نمونه، این چه توق نمونه، دیل رو توق دیل. آقای جوادی میگه که اصلا داد فریاد نیست نزن، از دیل خود مار روکن، ما ذلیل تو ارباب اسم هستی. انشاءالله که خدا هم مثال قبول کنه. بسم الله الرحمن الرحیم. یک مریضی بودن که ناجور است و برای حل مشکلات برادران از معززان از معززش ازدواج اولاد و دیگر که خواهرها و اولاد که حاجت داره آیه میجور بهان تلاوت کنید. بسم الله الرحمن الرحیم. اما یجیب المضطر اذا دعاه
ويكشف السوء أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. خدایا به حق محمد و آل محمد جوانهای عزیز از مورد اولادهای از مورد خدایا به حق محمد و آل محمد از پیروکارهای حقیقی و واقعی قرار بده. امام زمان را از منازل شاد بفرما، به ظهور آقای محمد و آمدگی متحجین بفرما. درک ماه مبارک رمضان، درک شبهای قدر را توفیق شدید از نور عنایت بفرما. درک مگمانایشی نیست که دفعه نمیشن درک یعنی که انسان شب بیداری کنه بفهم شب قدر تقدیرها تبدیل میشن زویا عرصی که ممکن عرصیش شد زویا در اولاد و در اولاد اینا انزلناه فی لیلة القدر. پروردگار عالم به حق محمد و آل محمد مریضان اسلام این مریضی یا مریضی که التماس دعا کنه شفا عنایت بفرما. اموات گشتگان شهدا برادر عزیز مو امیشی فوت کرده و برادر عزیز مو مغایشی که بیدار شده راه سفر عالم برزخ است. سفر عالم برزخی تمام را آسان بفرما و اهل بیت علیهم السلام محشور بفرما. ثواب بیزی مجالس تعام را خدایا بیزی مندگان بیزی اموات گذشتگان از ما برسان. پروردگار اونهایی که اولاد میکنن اولاد صالح عنایت بفرما. خدایا به حق محمد و آل محمد قرض مفروضین را از خزانه غیبیت ادا بفرما. برای تمام اموات گذشتگان شهدا رحم الله و الفاتحه مع الفاصل والصلوات.